سومین روز مرداد ماه برابر با 25 ژوئیه، سال 985 خورشیدی برابر با 1606 میلادی، زادروز هارمنس رامبراند، نقاش و هنرمند هلندی. هارمنس فون ریم رامبراند که در شهر لید هلند به دنیا آمد، از کودکی به نقاشی علاقه بسیار داشت و به همین دلیل از 14 سالگی برای فراگیری این هنر نزد یکی از نقاشان معروف محلی به شاگردی پرداخت و پس از اندک زمانی به شهرت رسید. رامبراند در آثارش به طبیعت حیات می بخشید و به عقیده برخی هیچ نقاشی نتوانست مانند او به کمک چند حرکت ساده قلممو در عین برانگیختن نورها و اشکال مناسب و دقیق، خصوصیات روانی و عواطف شخصیت‌های مورد نظر را با قدرت تمام آشکار کند. مجموعه کارهای رامبراند بزرگترین نمونه بیان حال یک فرد در قالب نقاشی به شمار آمده است. سال 1251 خورشیدی برابر با 1872 میلادی، واگذاری امتیاز بهره برداری از معادن ایران به رویتر انگلیسی. یکی از مشهورترین امتیازاتی که در زمان ناصرالدین شاه قاجار و با اصرار میرزا حسین خان سپهسالار صدر اعظم وقت به یک تبعه خارجی داده شد، امتیاز رویتر بود. این امتیاز بین دولت ایران و یک فرد انگلیسی به نام بارون جولیوس رویتر که یهودی بود در 24 ماده به امضا رسید. به موجب این قرارداد، امتیاز انحصاری ایجاد راه آهن و استخراج معادن ایران از قبیل زغال سنگ، آهن، مس، سرب، نفت و به طور کلی هر معدن دیگری را که قابل بهره برداری باشد، به مدت 70 سال به رویتر انگلیسی واگذار شد. در این قرارداد به رویتر حق داده شده بود تا با هر اسم و با هر شرایطی که لازم بداند، یک یا چند شرکت جهت انجام امور امتیاز نامه تشکیل دهد، اراضی مورد نیاز خود را به طور رایگان دریافت دارد، مصالح مورد استفادهش را به طور مجانی تحویل گیرد و از پرداخت تمام حقوق و عوارض گمرکی معاف باشد. این قرارداد به علت تخلف در اجرای مفاد آن در زمان تعیین شده و همچنین دخالت روسیه هرگز به مرحله اجرا نرسید. البته دولت ایران بعدها قرارداد دیگری به عنوان غرامت با پسر رویتر منعقد کرد و از قبل آن بانک شاهنشاهی و بانک صنایع و معادن ایران توسط وی تأسیس شد. سال 1367 خورشیدی برابر با 1988 میلادی، حمله مجاهدین از طریق عراق به مرزهای ایران. در حالی که چندین روز بیشتر از قبول قطعنامه 598 شورای امنیت توسط جمهوری اسلامی نمی‌گذشت، سازمان مجاهدین خلق ایران به خاک ایران هجوم برده و از طریق سر پل ذهاب شروع به پیشروی به سمت شهر کرد در استان کرمانشاه کردند. این عملیات که چند روز به طول انجامید و در میان ایرانیان به عملیات مرساد معروف شد و در بین نیروهای مجاهدین خلق به عملیات فروغ جاویدان، سرانجام با شکست نیروهای مجاهدین به پایان رسید.